من عاشق زمستونای اینجام. قشنگ نیست؟ خیلی قشنگه ولی سختی داره. 5000 کیلومتر پرواز میکنم فقط برای اینکه زنده بمونم. اولش خیلی ترسناکه ولی تهش خونه‌شون رو پیدا میکنم. اگه به تهش برسم بلد باشم میرسم. نترس مازنگ، تو خیلی خوب بلدی به چیزایی که میخوای برسی. مثل چشمه ها نبود، مثل آسمون نبود، اون که دیوونم کرد لایق جنون نبود. همه چی دروغ بود، همه چی نقاب بود. بخت خوش خیال من خواب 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 بود. من یه آهنگی رو ترمیم کرده بودم که تو خیلی من باید میرفتم با قطاری که برام آخرین گلوله آخرین خشاب بود. من باید میرفتم زود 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 زود، یکی تو خاطره ها زخم برداشته بود. سیه من دیگه کار کثیف نمیکنم که بخوام تمیزش کنم. باور کنی یا باور نکنی من میخوام زندگی کنم مثل یه آدم عادی. میخوام یه زندگی جدید شروع کنم با سیما. پروژه نروژی هم دارم راه میندازم. میخوام آب بریزم روی این آتیش. خبری نیست سیه. نه اینجوری هم نیست. شدی جان والجان؟ میخوای آدم خوبه قصه باشی؟ بشی شهردار مادلن؟ نه آقا مالک نه، حساب کتاب داره، با تابون پس بدی. نمیدونم قلبم واسه چی ولکن نیست. من تمومش کردم، زندگی ولکن نیست. با همین حال خراب، با دل وامونده، از همه بریده و از همه جا مونده. خسته شدم انقدر آدمای اطرافم بازیم دادن. حالم از همه تو بهم میخوره. من باید میرفتم با قطاری که برام آخرین گلوله آخرین خشاب بود. من باید میرفتم زود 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 زود، یکی تو خاطره ها زخم برداشته بود. نیستم بابا، من عاشق زمستونای اینجام. خیلی قشنگه ولی خب سختی داره.